درود به دوستان عزیزم، امیدوارم که خوب و عالی باشین. دوستان اگه ویدیوهایی که برای سفر هستش یا ولاگ روزمرگی دوست دارید از این دست ویدیوها رو، حتما به کانال یه سر بزنید که خالی از لطف نیست. این کدویی هم که میبینید توی باغ کاشتم ولی هنوز نرسیده. ممنون میشم که یه سر به کانال بزنید و عضو کانال خودتون بشین. این هم فند و خانومه که منتظر آقا ابوالفضل تا از بیرون بیاد. مرسی از همگیتون، در پناه حق باشید. خدا نگهدار.